تصور کنید شہری کا بیش از 1000 سال از نابودی سرباز زد یک کلانشہر از طلا مرمر و دیوارهای غیر قابل نفوذ کا در حالی کا بقی جہان در حرج و مرج قرون وسطی غرق میشد همچنان پابرجا ماند. این تنها داستان یک پایتخت نیست بلکہ وقایع انگاری مقاومترین امپراتوری بشریت است. بیزانس آخرین روم همو چیز در سال 320 پس از میلاد آغاز شد. امپراتور کنستانتین کبیر درک میکند کے قلب پیر رمخسته است. مرکز ثقل جهان به سمت شرق و تغییر کرده است. به همین دلیل او تصمیم میگیرد شهری را بر روی مستعمره قدیمی یونانی بیزانس بنا کند. اما این شهر معمولی نخواهد بود بلکه رم جدید خواهد بود. این شهر که بهطور استراتژیک در تنگه به سفر واقع شده بود. دو قاره اروپا و آسیا و دو دریا دریای سیاه و مدیترانه را به هم متصل میکرد. لایق کنید، سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید. بیایید شروع کنیم. کنستانتین از هیچ هزینه‌ای دریغ نکرد. او مجسمه های از یونان، مرمر های از مصر و درخشانترین ذهنهای آن دوران را آورد. در ماه مهو سال 330 پس از میلاد شهر بهطور رسمی به عنوان قسطنطنیه افتتاح شد. آنچه بسیاری نمیدانستند این بود که در حالی که هرم اصلی در سال 476 در برابر حملات بربرها سقوط میکرد. این پایتخت جدید شعل و تمدن روم را برای قرن دیگر زنده نگه میداشت. اما چرا این دور را امپراتوری بیزانس مینامیم در حالی که خودشان خود را رومی مینامیدند؟ این یک برچسب تاریخی بعدی است. اما در آن زمان اگر از یکی از ساکنان قسطنطنیه می پرسیدید که است، با افتخار پاسخ میداد که رومی است. تفاوت این بود که آنها یونانی صحبت میکردند و دینشان عمیقا مسیحی بود. بقا این بلوک شرقی امپراتوری یک معجزه مهندسی و سیاست بود. در حالی که قبایل جرمنی استانهای غربی را غارت میکردند، امپراتورهای شرق دفاع خود را تکمیل میکردند. امپراتور تئودوسیوس دوم مستحکم ترین دیوارهای دوران باستان را ساخت. دیوارهای تئودوسی اینها یک خط دفاعی سهگانه با خندقها و برجهای دیدهبانی بودند که قسطنطنیه را به یک قلعه غیر قابل تسخیر تبدیل کردند. برای 1000 سال هر ارتشی که تلاش میکرد شهر را از طریق زمین تسخیر کند، به آن دیوارهای سنگی و آجری برخورد میکرد و شکست میخورد. ساختار اجتماعی پیچیده بود. در مرکز همو چیز امپراتور قرار داشت که به عنوان نماینده خدا بر روی زمین در نظر گرفته میشد. او نه تنها یک فرمانده نظامی بلکه یک شخصیت مقدس بود. با این حال تاج و تخت همیشه از طریق خون بهی ارث نمیرسید. در بیزانس هر مردی با جاه طلبی کافی، چه یک جنرال، یک کشاورز یا حتی یک خوکچران میتوانست در صورت داشتن حمایت ارتش و مردم امپراتور شد. این تحرک اجتماعی یک سیاست داخلی پر جنب و جوش پر از دسیسه‌ها، خیانتها و توطئه‌های درباری ایجاد میکرد که هر سریال داستانی را شبیه بازی بچگانی می ساخت. اقتصاد موتوری بود که این غول را تغذی میکرد. قسطنطنیه پایان و جاده و ابریشم بود. ادویه‌های هندی، ابریشم چینی، پوستهای شمالی و بردگان آفریقایی از بازارهای آن عبور میکردند. سولیدوس سکه طلای بیزانسی دلار قرون وسطی بود. سکهای چنان پایدار که از جزایر بریتانیا تا مرزهای چین پذیر فتح میشد. این جریان ثابت ثروت به امپراتوری اجازه داد تا یک ارتش حرفهای و یک بوروکراسی کارآمد را حفظ کند، چیزی که بقیه اروپا تا قرنها نمیدیدند. ایمان مسیحی هسته امپراتوری بیزانس بود و اقوام مختلف را متحد میکرد. بهتهای فشرده کلامی الهام بخش هنری متعالی مانند شمایلها و موزایکها بود. در اواسط قرن ششم امپراتوری با جوستینین اول و همسرش به اوج خود رسید. جاه طلبی آنها بازیابی امپراتوری ریکوپریسیو امپیری بود. بازپسگیری غرب و متحد کردن مدیترانه تحت فرمان رم. اما قبل از این که جوستینین بتواند بهی بیرون نگاه کند، مجبور شد از خشم مردم خود جان سالم بهی در ببرد. در سال 532 شورشی در هیپودروم معروف به شورش نیکا تقریبا قسطنطنیه را از نقشه محو کرد. مردم خسته از مالیات و استبداد در حالی که شهر را به آتش میکشیدند. فریاد نیکا به معنای پیروزی سر میدادند. جوستینین در آستانه فرار بود. اما این همسرش امپراتریس تئودورا بود که او رابا جملهای که در تاریخ حق شد متوقف کرد. جامه‌های ارغوانی کفنی زیبا هستند. او ترجیح میداد به عنوان امپراتریس بمیرد تا به عنوان یک فراری زندگی کند. این عزم تاج و تخت را نجات داد و به جوستینین اجازه داد تا جاه طلبانه ترین باز سازی تاریخ را آغاز کند. از خاکسترهای شورش نگین تاج امپراتوری پدیدار شد. کلیسای ایا صوفی یا حاجیا صوفی یک شگفتی معماری با گنبدی چنان عظیم کو به نظر میرسید در هوا شناور است و قوانین فیزیک آن زمان را به چالش میکشید. هنگامی که
جوستینین برائے اولین بار وارد آن شد فریاد زد سلیمان منبر تو پیروز شدم این لحظہ بود که بیزانس بهعنوان قدرت هجمونیک تثبیت شد با یک پادر سنت رومی و پای دیگر در مانویت شرقی امپراتوری آماده بود تا میراث خود را باز پس بگیرد اما در حالی که ارتشهای بیزانسی به سمت ایتالیا و آفریقا پیشروی میکردند تا شکوه رم را بازگردانند مجموعهای از تهدیدات نامری و دشمنان جدید در سایه‌های تاریخ در حال بیدار شدن بودند آماده برای آزمودن مقاومت رم جدید پس از جان سالم به در بردن از شعله‌های شورشنیکا جوستینین اول نه تنها شهر را بازه سازی کرد بلکه تصمیم گرفت جهان روم را نیز بازه سازی کند این دوره قرن ششم پس از میلاد اوج جاه طلبی بیزانس را نشان میدهد جوستینین مردی بود که هرگز نمیخوابید کارگری خستگی ناپذیر که قویا معتقد بود مأموریت الهی او بازگرداندن یک پارچگی امپراتوری باستانی روم است در کنار او امپراتریس تئودورا یک همراه ساده نبود او شریک او در قدرت بود زنی با ہوش سیاسی زیرک کو به دیکھتا کردن قوانین و حفظ ثبات در تاریک ترین لحظات کمک کرد پروجا جاه طلبان و جوستینین باز پسگیری غرب بود جنرال باهوش او بلیساریوس کاری غیر ممکن را انجام داد با ارتشی کوچک و ماهرفهای پادشاهی وندالها را در شمال افریقا نابود کرد و کارتاج را باز پس گرفت سپس هدف خود را بر ایتالیا زادگاه رم که در آن زمان تحت کنترل اوستروگوتها بود متمرکز کرد جنگ در ایتالیا طولانی و وحشیانه بود برای سالها شبه جزیره شاهد محاصره‌های بی پایان و نبردهای میدانی بود رم پایتخت باستانی چندین بار دست به دست شد با وجود مشکلات و کمبود تدارکات ثابت از قسطنطنی بلیساریوس موفق شد وارد شهر ابدی شد این یک لحظه با نمادگرایی کامل بود امپراتوری روم شرقی به خانه بازگشت بود اندکی بعد نیروهای بیزانسی حتی موفق شدند جنوب اسپانیای قانونی را باز پس بگیرند و عنوان قدیمی مدیترانه را به مار نوسترم یا دریای ما بازگردانند نقش و دوباره از یک سر تا سر دیگر به رنگ قرمز رومی درآمد با این حال حفظ این امپراتوری گسترش یافت و هزینه و انسانی و اقتصادی وحشتناکی داشت در حالی که ارتشها در جبهه می جنگیدند جوستینین در پایتخت بر روی اثر بزرگ دیگر خودکار میکرد قانون مدنی جوستینین کورپس یوریس سیویلیس امپراتور دستور داد قرنها قوانین گیجکنند روم را در یک مجموعه قانونی واحد جمعآوری پاکسازی و سازماندهی کنند این قد عدالت احتمالاً مهمترین میراث بیزانس برای بشریت است زیرا اساس اکثر سیستم های حقوقی مدرن در جهان غرب است اما سرنوشت ضربه های ویرانگر آماده کرده بود که حتی قدرتمندترین امپراتور نیز نمیتوانست آن را متوقف کند در سال 541 طاعون ظاهر شد این پاندمی طاعون خیارکی که توسط مورخان به عنوان طاعون جوستینین شناخته میشد یکی از مرگبارترین پاندمی های تاریخ بود تخمین زده میشد که در اوج خود تنها در قسطنطنیه روزانه در 1000 نفر میمردند گورستانها پر شدند فعالیت های تجاری متوقف شد و خود جوستینین در آستانه مرگ بر اثر این بیماری بود طاعون جمعیت امپراتوری را از بین برد درآمدهای مالیاتی را کاهش داد و ارتش را بدون سرباز کافی برای دفاع از مرزهای تازه فتح شده باقی گذاشت با وجود طاعون ساخت بناهای یاد بود متوقف نشد آیا صوفیه کلیسایی که قبلا ذکر کردیم به مرکز مسیحیت ارتدوکس تبدیل شد دیوارهای آن با موزاییک های طلا پوشیده شدها بود و گنبد آن با قطر 31 متر یک شاهکار مهندسی بود سفرای خارجی که از شهر بازدید میکردند چنان تحت تأثیر زیبایی و ثروت قسطنطنیه قرار میگرفتند که میگفتند خدا باید شخصا در آنجا ساکن باشد این شهر در جهانی که تاریک میشد یک فانوس دریایی از نور بود امپراتوری بیزانس با فشار دائمی بر مرزهای خود مواجه بود در شرق امپراتوری ساسانی ایران یک رقیب ابدی بود با جنگهای فرسایشی که هر دورا خستو کرد در شمال اصلاحها و آواروها بر دانوب فشار می آوردند جوستینین از رشوه و دیپلماسی برای دور نگه داشتن این دشمنان استفاده کرد و یک سیستم پیچیده از اتحادها به نام مشترک المنافع بیزانس ایجاد کرد پس از مرگ جوستینین در سال 565 امپراتوری خستو بود بخش زیادی از قلمرو خود را باز پس گرفته بود اما به قیمتی که تقریبا آن را ورشکست کرد جانشینان جوستینین قلمروی عظیم اما دشوار برای حکومت و دفاع را به ارث بردند ایتالیایی که باز پسگیری آن بسیار هزینه بر بود به تدریج در دست لومباردها افتاد و استانهای شرقی همچنان توسط ایران مورد آزار قرار می گرفتند بدین ترتیب به قرن هفتم میرسیم یکی از بحرانی ترین دوره هوا امپراتور هراکلیوس در لحظهای از نامیدی مطلق قدرت را به دست گرفت ایرانیان اورشلیم را گرفته بودند
یادگار صلیب حقیقی رابع خود بردہ بودند و در آستانہ قسطنطنیہ بودند. ہراکلیوس در یک اقدام شجاعانہ نامیدانہ گنجینہ ہائے کلیسا را برائے تأمین مالی یک زد حملہ نہائی بہ گرو گزاشت در مجموعہ ہائے از لشکرکشی ہائے درخشان موفق شد ایرانیان را در سرزمین خودشان شکست دہد و صلیب حقیقی را باز پس بگیرد. بہ نظر میرسید کا بیزانس دوبارہ برخلاف تمام پیش بینی پیروز شدہ است. با این حال جشن کو تہبود ہم بیزانس و ہم ایران چنان بر اثر دہا جنگ مداوم ضعیف شدہ بودند کا برائے آنچہ اس صحرائی عربستان می آمادہ نبودند. یک نیروی جدید متحد شدہ توسط یک ایمان جدید اسلام با انرجی غیر قابل توقفی در حال ظہور بود. در عرض چند سال ارتش ہائے عرب ثروت مند ترین استان ہائے بیزانس سوریہ فلسطین و مصر را اس جنگ آن دراوردند. امپراتوری کے تحت فرمان جوستنین رویائی تسلط بر جہان را داشت اکنون بہ سادگی برائے مہو نشدن از روی زمین مبارزہ میکرد. این تغییر دوران یکی از مبتکران ترین دفاع ہائے تاریخ را بہ ہمراہ داشت. یک ترکیب شیمیائی چنان مہرمانہو کے فرمول آن برائے ہمیشہ با سقوط امپراتوری از دست رفت. زمان آن بود کہ بیزانس سلاح نہائی خود را علیہ ناوگان ہائے مہاجم فاش کند. آتشی کہ با آب خاموش نمیشد آتشی کہ مسیر جنگ دریائی را برائے ہمیشہ تغییر میداد و قسطنطنیہ را در تلخترین ساعات خود ایمن نگہ میں داشت. صحنہ برائے نبرد بزرگ برائے بقا آمادہ بود. جائی کا نبوغ و فناوری تنہا تفاوت بین زندگی و مرگ بود. قرن ہفتم و قرن ہشتم پس از میلاد تاریک ترین و خطرناک ترین سالہ برائے بقا بیزانس بودند. پس از خستگی ناشی اس جنگ با ایرانیان امپراتوری با طوفانی روبرو شد کا ہیچ کس پیش بینی نکردہ بود. گسترش اسلام در ارض تنہا چند دہا ارتش ہائے عرب کہبا ایمانی تو زلزل ناپذیر و تاکتیک برتر سوار انظام سبق انگیز و گرفتہ بودند. گران بہاترین جواہرات امپراتوری را ربودند. سوری فلسطین و انبار بزرگ غلات مصر سقوط کردند. اورشلیم شہر مقدس اکنون در دست خلافت بود. امپراتوری روم شرقی تقریباً یک شبہ از یک ابر قدرت مدیتران ہائے بھی یک دولت محاصر ہشدہ تبدیل شد کہ برائے بقائے خود در کو ہائے آناتولی میں جنگید. در این لحظہ ہو بحران کامل نیاز بھی یک اصلاح رادیکال بھی وجود آمد. امپراتوری سسٹم استانی قدیمی روم را کنار گزاشت و تمہا تھیماس را ایجاد کرد. انہا مناطق نظامی بودند کے در آن سربازان نہ تنہا رزمندہ بلکہ کشاورزانی بودند کا در ازائے خدمت نظامی موروثی زمین دریافت میں کردند. ان امر بھی امپراتوری اجاز و داد تا یک ارتش دفاع محلی را بدون اتکا بھی مزدوران پر حزینہ یا یک خزانہ مرکزی خالی حفظ کند. ہر تم یک سلول مقاومت بود کا آمادہ مبارزہ ہوا تو حاجمات دشمن بود. با این حال بزرگ ترین خطر مستقیما به قلب رسید. قسطنطنی در سال 674 و دوبارہ در سال 717 ناوگان ہائے خلافت اموی شہر را محاصرہ کردند. محاصرہ دوم عظیم بود. تخمین زدہ مشود کا بیش از 200,000 مرد و ہزاران کشتی تلاش کردند پائیتخت را تسلیم کنند. جہان مسیحیت نفس خود را در سینہ حبس کردہ بود. اگر قسطنطنیہ سقوط میکرد دروازہ ہائے اروپا برائی فتح اسلامی کاملاً باز میشد. اما بیزانس یک برگ برندہ در آستین داشت یک راز دولتی کے تحت مجازات مرگ محافظت میشد. آتش یونانی این اختراع یک معمار و مہندس بھی نام کالینیکوس از ہلیوپولس بود. این یک مایہ قابل اشتعال بود کہ اس طریق سیفون ہائے برنزی نصب شدہ در سینہ کشتی ہائے بیزانسی معروف بھی درمونہا پرتاب میشد. چیزی کے آتش یونانی را وحشتناک میکرد این بود کہ با آب خاموش نمیشد. در واقع بہ نظر میرسید آب شلہا را شالہور تر میکند کشتی ہائے عربی کہز چوب و سمغ ساختہ شدہ بودند. در وسط دریا بہ مشال ہائے شناور تبدیل میں شدند. تأثیر روانی بہ اندازہ تأثیر مادی بزرگ بود. ناوگان مہاجم نابود شد و بازماندگانی کے تلاش کردند اس طریق زمین فرار کنند. بازمستانی بہطور غیر معمولی سخت در بلکان روبرو شدند. بیزانس نہ تنہا جان خود بلکہ احتمالاً آئندہ کل تمدن اروپا را نجات دادا بود. باوجود این پیروزی ہائے نظامی امپراتوری توسط یک جنگ داخلی لرزید کے تقریباً آن را اس درون نابود کرد. شمائلشکنی آئیکنوکلیسیا در سال 726 امپراتور لیون سوم ای سوریائی پرستش تصاویر مذہبی یا شمائلہ را ممنوع کرد اور استدلال میکرد کے شکستہائے امپراتوری مجازاتی الہی برائی بدپرستی است. این امر یک جنگ داخلی مانوی را آغاز کرد کے بیش از 100 سال بھی طول انجامید. از یک طرف شمائل اشکنان موزائک ہا و نقاشی ہائے 100 سالہ را تخریب میں کردند. اس طرف دیگر شمائل پرستان کا عمدتاً توسط راہبان و زنان رہبری میشدند تصاویر را پنہان میں کردند و علیہ امپراتور شورش میں کردند.
इन दौरहाय इस तस्फीहा आज़ार व अजीतहा व एक शिकाफ इज्तिमाई अमीक बूद के इंसजाम इम्परातूरी रा दर बराबर दुशमनान खारजी तज़ीफ़ कर दर हाली के बेजानिस बरसर निकाशी हाय रवी दीवार हाय कलिसा हाय खुद में जंगीद दर गरब इत्तिफाकी गैर काबिल तसव्वुर रखदाद पाप दर रम कह एहसास मिकरत तवसत इम्परातोर हाय बिजांसी मुहाफ़ज़त नमीशूद व उज़ शमाई लश्कनी खिस्तो शदहबूद तस्मीम गिरफ्त बेहदम्बाल एक मुहाफ़िज़ जदीद बाशद दर रोज़ क्रिसमस साल हश्तसद पाप शारलमानी पादशाह फ्रांकहा राबहा अनवान इम्परातोर रोमियान ताज गजारी करद बुराई कुस्तंतनीय इन एक तोहीन बुजुर्ग बूद बुराई आन्हा तन्हा यक इम्परातोर रोमी वजूद दाश्त व दर बसफ़र ज़िंदगी में करद इन रविदाद आगाज़ जदाई कती बैन गर्ब व शर्क बूद ज़ख्मी का हरगज़ बहतूर कामिल इत्तियाम नियाफत खुशबख्तानो दर वासित कर्न नहम बहरान दाखिली शुरू भी आराम शदन करद अम्परात्रीस तयूदोरा दर मकाम नाइबल सल्तना सरंजाम प्रस्तश शमाइल हारा दर साल हश्तसद व चहल व सहबाज गर्दांद व बे शमाइल शकनी पायान दाद बाबाजगश्त सुलह मजहबी अम्परातूरी शुरू भी तजरबो एक बहबूदी शगफतानगीज करद इक्तिसाद दोबारहो भी लुत्फ तिजारत अबरेशम रौनक गिरफ्त राजी कह राहिबान बीजांसी करनहा पेश बा पन्हान करदन पिलहाय कर्म अबरेशम दर चोबहाय बाम्बो उज चीन दजदीदह बोदंद एन रंसान सनह तन्हा इक्तिसादी बल्कह फरहंगी व निज़ामी नीज बूद बीजांसीहा डिप्लोमासी खुद रा तकमील करदंद व इज़ मसीहियत अर्तदुक्स बहनवान अबजारी बराई नफूज इस्तिफादो करदंद आन्हा बरादरान सीरिल व मतोदियोस रा बुराई बशारत दादन बेह मर्दम इस्लाव दर शमाल फ्रस्तादंद सीरिल यक अल्फबा यानी सेरिलीक रा ईजाद करदता इस्लावहा बतवानंद मतुअन मुकद्दस रा बखवानंद बेहु इन तरतीब बीजांस नह तन्हा पिरवान बल्कह मुतहदान स्ट्राटजिकी बेह दस्त आवरत का यक सपर फरहंगी दर बराबर तहजमात देगर तश्कील मैदादंद अम्परातूरी दरहाल दगरगुनी बूद देगर रम कैसर हाय बदप्रस्त नबूद बल्कह यक दौलत तयवक्रासी पीचीदो व बसियार बुरोक्रातिक बूद दसीसो हाय दरबार अफसान हाय शदंद इस्तफादहु इस डिप्लोमासी अब्रेशम रशवा हाय स्ट्राटजिक व इजाद शबका हाय इस जासूसी के इस इस्तफाय रूसिया ता सहरा हाय अरबस्तान रा पोशिश मिदाद बिही बीजांसीहा इजाजा दाद ता कम्बूद सरबाजान खुद रा जबरान कनंद लायक कनीद सब्सक्राइब कनीद व बिह इश्तराक बिगजारीद तदफहुबाद दर अवाखिर कर्न नहिम सिलसिलो मकदूनी कुदरत राबिही दसत गिरफ्त व दौरान जदीदी इस फतुहात व शकुह निज़ामी रा बराए अम्परातूरी बेजानस आगाज कर आन्हा इस दिफा बिही हमलहु गैर काबिल तवक्कुफ तगयीर मसीर दादन ज़ुहूर मुजद्दद इम्परातूरी व जंगजोयान पेरूज आन बह रहबरी अम्परातूरी का लक़ब शुनूस तरसरा अलका मेकंद दर आस्ताना तारीफ मुजद्दद नक्शा जहान बूद बाबह कुदरत रसीदन सिलसिलहु मकदूनी अम्परातूरी बेजानस वारिद दोमीन औज खुद शद दौरहाय इज़ रनसांस फरहंगी व गस्तरश निज़ामी का वज़ाइयत इब्रक़दरती बलामनाजा कुस्तंतनी राबाज गर्दान ऐन दौरान इम्परातोर हाय जंगजो बूद मर्दानी का बेशतर वक्त खुद रा दर मैदान नबरद में गजरानदन ता दर सालन हाय मुजल्लल काख बुजुर्ग इम्परातोरी इज़ यक दौलत दिफाई बेह यक शिकारची कलमरो तब्दील शद मैमार असली इन ज़ुहूर मुजद्दद बासील दोम बूद कह दर तारीख व लक़ब तरसनाक कुशंदह बलगारहा शनाख्तहु मेशूद सल्तनत ओ का इज़ नहस्त व हफ्ताद व शश्ता हज़ार व बीस्त व पंजपस इज़ मिलाद बेही तूल अंजामीद यकी इस्तोलानी तरीन व मुफ़क़ तरीन हा दर तारीख रोमस्त बासील मर्दी जाहिद तकरीबन यक राहिब सरबाज बूद कहस तजमल बीजार बूद और मानंद सरबाजांश जिंदगी में करद हदफ असली और नाबूदी ओलीन इम्परातूरी बल्गारिस्तान बूद कबराई दहा हा खारी दर पहलवी बल्कान बूद जंग अलह बल्गारिस्तान वहशियानहु व सिस्टमातिक बूद पस इज़ नबरद कलीदियोन दर साल 1014 बासील बही यक पैरोजी कामिल दस्तयाफत गुफ्तहु मेशूद के ओ पानजदा 1000 सरबाज बल्गार रा असीर करद व दर इक़दामी इज़ कसावत हिसाब शदा बराई शकस्तन उरादहु दशमन दस्तूर दादनूद व नहु नफर अजहर सद नफर रा कोर कनंद बह सदमीन सरबाज तन्हा यक चश्म बाकी गजाशत ताबतवांद बकी हरा बेही नजद पादशाह शान हदायत कंद गुफ्तहु मेशूद हंगामी के तजार सामुएल बल्गारिस्तान अर्तश मिथला शुदह खुदरादीद अज हमलहु कल्बी दरगजश्त बा इन पैरोजी बासील दोम तमाम बल्कान राबिह अम्परातूरी ज़मीमहु करद व मर्ज रा दोबारहु बह रूद दानूब रसांद दर हमीन हाल दर शर्क नीज मर्जहा गस्तरश याफत अर्तशाई बीजानसी करत कब्रस व बख्शाई असूरी व अरमनस्तान रबाज पस गिरफ्तंद कुस्तंतनी दोबारो मरकज जहान बूद थरवत बिही वफोर जारी बूद गुफ्तहु मीशद हंगामी कह बासील दोम दरगजश्त खजानहु अम्परातूरी चुनान पर बूद का मजबूर शदंद अताकहाय जदीदी बराय नगहदारी द्विस्त हजार पोंड तलाई कह और बाश्तो बूद हफर कनंद इन पोल फ़कत बराय जंग नबूद बल्कि रनसान सदबियात व हनर रा तमीन माली करद का अमरूज आन रा रनसांस मकदूनी में नामीम दर इंदोरा दानशमंदान बीजानसी मतून यूनान बास्तान अफलातोन उरुस्तो सोफोकल
رابع کپی کردن حفظ کردند در حالی که غرب فاقد سواد عمومی بود. دانشگاه ماگناورا در قسطنطنیه بهعنوان یک مرکز فکری جهانی عمل میکرد و دانشجویان بینالمللی را جذب منمود. با این حال درمیان این شکوه تنشای مذهبی با غرب به نقطه شخص رسید. کلیسای رم و کلیسای قسطنطنیه به دلیل مسائل اعتقادی مانند بند فلیوکه و مبارزه قدرت بین پاپ و پاتریارک از هم دور شده بودند. در سال 1054 انشقاق بزرگ رخ داد. نمایندگان پاپ یک فرمان تکفیر را بر روی محراب یا صوفیه قرار دادند و پاتریارک با انجام همین کار پاسخ داد. آنچه به نظر یک اختلاف کلامی دیگر می آمد به یک تقسیم دائمی تبدیل شد که مسیحیت رابع کاتولیک و ارتدوکس جدا کرد. شکافی کا عواقب فاجعه باری برای دفاع مشترک مسیحیت داشت. پس از مرگ باسیل دوم امپراتوری به دست جانشینان کمتر قابل افتاد که گنجینه را صرف تجملات کردند و ارتش را نادید و گرفتند. اشراف زمیندار آناتولی شروع به انباشت بیش از حد قدرت کردند و سیستم تمها را که اساس دفاع بیزانس بود تضعیف کردند. در حالی که مرکز ضعیف میشد یک تهدید جدید در استبهای آسیای مرکزی در حال ظهور بود. ترکان سلجوقیان جنگجویان کوچنشین بودند که به اسلام گرویده بودند و به دنبال سرزمینهای جدید برای چرا و غارت بودند. در سال 1070 و یک امپراتور رومانوس چهارم دیوجن تلاش کرد جلوی پیشروی آنها را بگیرد، اما توسط جنرال های خود در نبرد ملازگرد خیانت دید. امپراتور توسط سلطان آلپ ارسلان دستگیر شد. رویدادی بی سابقه که امواج شوق را در سراسر جهان شناخته شده فرستاد. ملازگرد تنها یک شکست نظامی نبود. آغاز پایان برای آناتولی بیزانس بود. با از دست دادن آناتولی امپراتوری منبع اصلی سربازان اسبها و غذا را از دست داد. قبایل ترک شروع به اسکان در قلب قلمرو امپراتوری کردند و سلطاننشین روم را تأسیس کردند. بیزانس به شدت زخمی شده بود. به قلمروهای اروپایی خود و نوارهای ساحلی آسیای صغیر محدود شده بود. در اقدامی از نامیدی امپراتور جدید الکسیوس اول کومنوس نامهای به پاپ اوربانوس دوم فرستاد و درخواست مزدوران غربی برای کمک به بازپسگیری سرزمینهای از دست رفته کرد. الکسیوس انتظار چند صد شوالیه حرفهای را داشت که میتوانست آنها را کنترل کند. آنچه دریافت کرد چیزی بود که تاریخ را برای همیشه تغییر داد. اولین جنگ صلیبی هزاران جنگجو کشاورز و نجیب زاده از سراسر اروپا با فریاد خدا میخواهد به سمت قسطنطنیه راهپیمایی کردند. ورود این ارتشای لاتین یک شوک فرهنگی عظیم بود. بیزانسی ها صلیبیون را وحشیان بے فرهنگ و خشن میدیدند. صلیبیون بیزانسی ها را زنصفت خائن و مرتد میدیدند. قرن 12 پس از میلاد با یک توهم ثبات تحت حکومت سلسله کومنوس آغاز شد. اما پیش درآمد بزرگترین فاجعه های بود که پایتخت متحمل میشد. اگرچه امپراتورانی مانند مانوئل اول کومنوس تلاش کردند نمای یک ابرق درت را حفظ کنند، امپراتوری خستو شده بود. وابستگی به مزدوران خارجی و ناوگانهای شهرهای ایتالیایی مانند ونیز و جنوا شروع به تضعیف حاکمیت بیزانس کرد. ونیزی ها بهویجه امتیازات تجاری چنان گستردهای به دست آورده بودند که عملاً اقتصاد امپراتوری را از اسکلهای قسطنطنیه کنترل میکردند. تنش بین ساکنان محلی معروف به یونانی ها و ساکنان غربی معروف به لاتین ها در سال 1182 منفجر شد. جمعیتی خشمگین در قسطنطنیه هزاران لاتین را قتل عام کردند و محله های کامل را ویران نمودند. این رویداد نفرت عمیقی را در غرب بهویجه در ونیز ایجاد کرد که قسم انتقام خورد. فرصت برای آن انتقام به غیر منتظره ترین شکل فرا میرسید. چهارمین جنگ صلیبی در سال 1022 یک لشکرکشی صلیبی جدید در ونیز با هدف حمله به مصر جمع شد. با این حال صلیبیون پول کافی برای پرداخت حمل و نقل در کشتیهای ونیزی نداشتند. دوج هیلهگر و پیر ونیز انریکو داندولو که کور بود اما بینش سیاسی بیرحمانهای داشت جنگ صلیبی را برای اهداف خود منحرف کرد. یک مدعی تاج و تخت بیزانس الکسیوس چهارم آنجلوس مبالغ نجومی طلا و تسلیم کلیسای ارتدوکس به رم را به صلیبیون وعده داد اگر به او کمک کنند تاج و تخت را پس بگیرد. صلیبیون پذیرفتند و در سال 1200 به دیوارهای قسطنطنیه رسیدند. آنها موفق شدند الکسیوس چهارم را تحمیل کنند، اما امپراتور جوان به زودی متوجه شد که خزانه های دولت خالی است و نمیتواند وعده داده شده را بپردازد. مردم بیزانس خشمگین از حضور وحشی های غرب شورش کردند و مدعی را به قتل رساندند. بدون پول وعده داده شده و سرگردان در خارج از دیوارها صلیبیون و ونیزی ها تصمیم گرفتند شهر را با زور تسخیر کنند. در 13 آوریل سال 1204 اتفاق غیر قابل تصوری رخ داد.
دیوار ہائی کا 800 سال در برابر ایرانیان آوارها و آراب مقاومت کرده بودند مغلوب شدند. ابرائی اولین بار در تاریخ قسطنطنیه توسط یک ارتش دشمن غارت شد و آنها مسلمانان نبودند بلکه برادران مسیحی ادهایی آنها بودند. آنچه در پی آمد 3 روز بهشت مطلق بود. صلیبیون کتابخانه های 100 ساله را به آتش کشیدند. محراب یا صوفیه را هتک حرمت کردند و مقدسترین یادگارهای مسیحیت را دزدیدند. طلا و مجسمه های برنزی از جمله اسبهای معروفی که امروز میدان سن مارکو در ونیز را زینت میدهند از شهر کنده شدند. در سال 1261 نیروهای نیقی تحت فرماندهی میشل هشتم پالیولوگوس تقریبا تصادفی موفق به بازپسگیری قسطنطنیه شدند و یک دروازه ضعیف نگهبانیشده را پیدا کردند. شادی بازگشت به خانه تلخ بود. امپراتور شهری ویران خالی السکنه و با کلیساهایی که از شکوه خود آری شده بودند یافت. میشل هشتم سلسله پالیولوگوس را تأسیس کرد. آخرین سلسلهایی که بر بیزانس حکومت میکرد. اما امپراتوری که آبه ارث برد تنها سایهای از گذشتهاش بود و اکنون تنها یک دولت منطقهای کوچک بود که توسط دشمنان محاصره شده بود و با اقتصادی نابود شده روبرو بود. در حالی که بیزانسیها تلاش میکردند پایتخت خود را بازسازی کنند. در شرق یک تهدید جدید پدیدار شد که نهایی خواهد بود. ترکان عثمانی برخلاف مهاجمان قبلی عثمانیها سازماندهی شده بودند. دارای یک اداره کارآمد و یک شور نظامی تازه بودند. کم کم آنها آخرین متصرفات بیزانس در آناتولی را فتح کردند و در نهایت به اروپا عبور کردند و قسطنطنیه را محاصره نمودند. در واسط قرن 14 امپراتوری اساساً به خود شهر قسطنطنیه چند قلمرو در یونان و برخی جزایر در دریای اجه کاهش یافته بود. قلمرو بیزانس به یک منطقه محصور در داخل امپراتوری روبهرشد عثمانی تبدیل شده بود. امپراتورها مجبور شدند به دستنشانده های سلاطین ترک تبدیل شوند. خراج می پرداختند و سربازان را برای جنگ در جنگهای دشمنان خود می فرستادند. به باوجود عذاب سیاسی این دوره پایانی شاهد یک شکوفایی فرهنگی شگفت‌انگیز بود که به عنوان رنسانس پالیولوگوس شناخته میشد. فیلسوفان، الهیدانان و هنرمندان بیزانسی آثاری با عمق فکری عظیم تولید کردند. با این حال این درخشش مانند نور ستارهای بود که قبلا مرده است. بسیاری از روشنفکران بیزانسی شروع به مهاجرت به ایتالیا کردند و نسخه‌های خطی باستانی یونان کلاسیک را با خود بردند. این جریان حکمت یونانی به سوی غرب یکی از جرقه هایی بود که رنسانس ایتالیا را روشن کرد و به فرهنگ بیزانس اجازه داد تا از فروپاشی دولت جان سالم به در ببرد. بدین ترتیب به اواسط قرن 15 میرسیم. سلطان عثمانی محمد دوم یک جوان جاه طلب و فرهیخته با یک وسواس به تخت نشست. فتح شهر آرزوی جهان. اس طرف دیگر آخرین امپراتور بیزانس کنستانتین یازدهم پالیولوگوس میدان است که پایان نزدیک است. او ارتش کافی، پول کافی یا حمایت واقعی از یک اروپای تقسیم شده نداشت. ناقوس های یا صوفیه به زودی برای آخرین بار به صدا در می آمدند. دیوار بزرگ تیودوسی که تمدن روم را برای 1000 محافظت کرده بود. با فناوریای روبرو میشد که جنگ را برای همیشه تغییر میداد. صحنه برای آخرین پرده روم باستان آماده بود. در سال 1451 سلطان جوان عثمانی محمد دوم با یک وسواس به تخت نشست. فتح شهر آرزو قسطنطنیه اکنون یک منطقه محصور مسیحی خسته بود با تنها حدود 50,000 ساکن که پشت دیوارهای 1000 سالو زندگی می کردند. آخرین امپراتور کنستانتین یازدهم پالیولوگوس خود را برای دفاعی نامیدانه با تنها حفت 1000 سرباز در مقابل ارتشی متشکل از 80,000 جنگجوی عثمانی آماده کرد. محمد با خود فناوریای آورد که تاریخ را تغییر میداد. توپخانه سنگین، توپ گلپیکر معروف به باسیلیکا با 8 متر طول شروع به کوبیدن به دیوارهای تیودوسی در 6 آوریل 1450 کرد. برای حفتها صدای بارود پایان عصر قلاهها را اعلام کرد. بیزانسیها با شجاعتی مافوق طبیعی مقاومت کردند. شکافها را زیر باران گلولها ترمیم می کردند. در حالی که ناوگان ترک موفق شد با حمل کشتیها از طریق زمین برای فرار از زنجیر شاخ طلایی شهر را محاصره کند. در شب 28 ماه آخرین مراسم مذهبی در ایا صوفیه برگزار شد. مسیحیان از تمام فرقوها با هم دعا کردند میدانستند که پایان اجتناب ناپذیر است. در سحرگاه 29453 حمله نهایی آغاز شد. پس از ساعتها نبرد خونین یعنیچریها موفق شدند از یک دروازه کوچک ضعیف نگهبانش ده وارد شوند. امپراتور کنستانتین یازدهم هنگامی که دید همه چیز از دست رفت و است
زیورالات امپراتوری خود را کنار گذاشت و بهعنوان یک سرباز عادی به نبرد شتافت و برای همیشه در تاریخ ناپدید شد. با سقوط شهر امپراتوری روم شرقی پس از 1123 سال وجود به پایان رسید. محمد دوم یا صوفیه را به مسجد تبدیل کرد و شهر به قلب امپراتوری عثمانی تبدیل شد. با این حال بیزانس به طور کامل نمرد. دانشمندانی که به ایتالیا گریختند نسخه های خطی یونانی را با خود بردند که رنسانس را روشن کرد. امپراتوری که فرهنگ کلاسیک و قانون روم را در طول دوران تاریخ حفظ کرد. میراث ابدی از خود به جا گذاشت که هنوز هم تمدن مدرن را تعریف میکند. لایک کنید، سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید تا دفعه بعد.